اعتیاد به تکنولوژی یا موبایل به معنای تمایل بسیار شدید فرد است برای استفاده از موبایل با هر هدفی که ممکنه باشه. خب معمولا وقتی که افراد از موبایل استفاده میکنن، هدف اولیشون هدف مناسب و خوب است. اما وقتی وارد استفاده از موبایل میشه، ممکن است با موارد یا چیزهایی که جنبه تفریحی ممکنه برشون داشته باشه یا لذت بخش باشه وارد زی جریان شده و آهسته تبدیل به یک عادت میشه. حالا در خود موبایل باز خب خلاهای عاطفی افراد ممکنه از طریق استفاده از موبایل در اینجا پر شود. یعنی در جاهایی که باید بتونه او خلاهای عاطفی خوش باید پر کنه یا لذت ببره زندگی، قاعدتاً میره به سمت استفاده از موبایل و به سمت استفاده از تکنولوژی. تلفن بسیار یک چیز مهم است زندگی آدم. میتونیم ازش استفاده خوب هم کنیم و استفاده بد هم کنیم. تا همین آدم اگر استفاده خوبتر کنه بهتر از برشون. طبعا حالا که چرا که بیشتر ما به موبایل یک ذره عادتمون بیشتر شده، اگر چیزی یک زمان پیش ما نباشه احساس می‌کنیم یک چیزی رو گم کردیم در زندگی ما. خب حالا که موبایل خوب نیست، چه چیزی باید جایگزین ازش شود؟ خب ما باید یک سری تفریحات سالم رو باید در نظر بگیریم و با اینا کارش ها و اونم به سطح تیمی، یعنی همراه خود در داخل مکتب یا جای دیگه گرفته شه، مثلا حوض آوازی یا مثلا فوتبالی که در بیرونه، یا مثلا میرن تفریح، میرن والیبال، میرن فوتبال بازی میکنن. به هر صورت اینا جنبه تفریحی رو دارن. اینا به جای که گیم در داخل مثل موبایل خودشون بازی کنن، بیاد گیم ها یا بازی های واقعی در دنیای بیرونی بیا اینا زمینه بهشون فراهم شود. یک برنامه‌ریزی شود در طول روز که کمتر از موبایل استفاده کنن.